هر 700 تا 1400 سال خدا نزول می کند تا به شکل مرد در میان بشر متولد شود. اواتار مهر بابا بیان داشتند: من همان فرد قدیمی هستم که گذشتش پرستش شده و به یاد مانده، حضور زمان حالش را چشم پوشی و فراموش می کنند و آیندهش را با اشتیاق و ذوق فراوان پیش بینی می کنند. در سالهای 1870 و 1880 میلادی در نواحی که ایران، افغانستان، پاکستان و هندوستان فعلی است، رهروی جوان به نام شهریار ماندگار که از اهالی خرمشاه یزد بود در جستجوی خدا بود. پس از سالها کوشش و تقلا تحت نفوذ شاعر بلندپایه شمس الدین حافظ بران می شود که چله نشینی کند. بیان که چیزی بخورد یا آبی بیاشامد و حتی خوابی داشته باشد. پس از 30 روز خسته و درمانده مجبور می‌گردد که از دایره بیرون آید. تلو تلو خوران خود را به رودخانه می‌رساند و در آنجا بیهوش می‌شود. صدایی او را بیدار می‌کند و به او می‌گوید: آنچه را که تو اشتیاق آن را داری تنها از طریق پسر خود به دست خواهی آورد. این برای مردی که انگیزه‌ای برای ازدواج نداشت موجب شگفتی و تعجب بود، اما طولی نمی انجامد که او با دختر دوست خواهر خود نامزد می شود. در سال 1892 میلادی مطابق با سنت مذهب زرتشتی که خانواده آنها از آن پیروی می کردن، شهریار با شیرین ازدواج می نماید. دومین از 7 فرزند ایشان پسری به نام مهربان که در تاریخ 25 فوریه 1894 میلادی در شهر پونا در هندوستان در بیمارستان کلمی ساسان تولد یافت. او بیان که اوقات زیادی را صرف مطالعه کند در مدرسه موفق بود و این مناسب حال او بود چون او بیشتر به بازی و ورزش علاقه داشت. مهربان در یک دبیرستان عیسوی ثبت نام نمود که در آنجا در تیم کریکت کاپیتان بود. او طبعا یک رهبر بود و یک انجمن اجتماعی برای پسرها از هر طبقه و مذهبی دایر کرد که تأکید او بر اخلاق و رفتار عالیه خلاصه می شد. سرانجام تحولات عظیم در حیات مهربان در نخستین سال ورود او به دانشکده اتفاق افتاد.
روزی که سوار بر دوچرخه به منزل می آمد، بانوی مسلمان و کهنسال او را فرا می خواند تا به جایگاه ساده او در زیر یک درخت نیم نزدیک گردد. نام این بانو حضرت باباجان بود که گفته می شد 120 سال عمر دارد. او مهربان را در آغوش گرفت و در او شناخت عمیق حقیقت روحانی را بیدار کرد. به مدت 7 ماه مهربان اوقات خود را بیشتر نزد باباجان سپری کرد. سپس روزی در ژانویه 1914 میلادی او صورت مهربان را در دستان خود گرفت و گفت: مهربان، تو پسر محبوب من هستی که جهان را تکان خواهی داد و به کلیه انسانها بی اندازه خدمت خواهی کرد. بابا جان بر پیشانی مهربابا مابین چشمان او بوسه زدن و او بلا فاصله آگاهی خود را از دنیا از دست داد. او خود را به طریقی به اتاق خواب خود رساند و مدت 9 ماه را بدون خورد و خواب در حالت خلسه به سر برد. شهریار بر عظمت اهمیت معنوی حالت و وضعیت پسر خود پی برده بود، اما شیرین اهداف دنیوی و بالایی را برای فرزند دلخواه خود در سر داشت و از این بابت بسیار نگران بود. داروی بهترین پزشکان شهر پونا بر وضعیت او تأثیر نداشتند. تعداد معدودی می دانستند که حضرت بابا جان یکی از 5 مرشد کامل وقت است که همیشه بر روی کره زمین حضور دارند. بوسه بابا جان حجاب مهربان را کنار زد و مقام حقیقی خدا آگاه او را آشکار ساخت. 5 مرشد کامل رأس سلسله مراتب روحانی قرار دارند که اولیا و سایر روح‌های پیشرفته اعضای آن را تشکیل می دهند. آنها سرنوشت روحانی زمان خود را کنترل می نمایند. در مورد این حالت آگاهی مهربابا توضیح دادند که خوشی حاصل از وصال خدا هدف تمامی آفرینش است. آن خوشی حقیقی که از وصال خدا نتیجه می شود ارزش تمامی رنج های جسمانی و عقلانی تمام عالم را دارا می باشد. شادمانی ناشی از وصال خدا خود ساخته است و همواره از شادابی بدون وقفه، بیکران و توصیف ناپذیری برخوردار است و به خاطر این خوشحالی است که جهان آفرینش پای برسه وجود گذاشته است. به تدریج مهربان از آن حالت حیرت بیرون آمد و دوباره شروع به مصرف کردن اوقات خود در نزد بابا جان کرد. یک روز بابا جان به بابا گفت: تو باید نزد سای بابا بروی و کلید را از او دریافت کنی. بدین ترتیب مهربان به همراه یکی از دوستان دوران جوانی خود برای ملاقات یکی دیگر از مرشدان کامل عازم شیردی شد. لکھن پڑھن سے نیار بازی لکھن پڑھن سے نیار بازی سنم کا ہر دم خیال ہونا سنم کا ہر دم خیال ہونا. آنگاه که مهربان خود را بر پای مرشد بزرگ شیردی انداخت، سای بابا با صدای بلند گفت: تویی پروردگار، تو نگهدارنده عالم هستی. آنگاه مهربان برای تماس با قطب هندو اوپاسنی مهاراج درونن به معبد خندوبا هدایت شد. با نزدیک شدن مهربان، مهاراج سنگی را پرتاب نمود که بر پیشانی او ما بین چشمهایش درست همان جایی که حضرت بابا جان بوسه زده بود اصابت کرد. این ضربه از جانب مرشد کامل مقدار زیادی از آگاهی های دنیوی مهربان را به او بازگرداند. مهربان بیشتر اوقات 7 سال آینده را در حضور اوپاسنی مهاراج گذراند تا اینکه در حالی که آگاهی بیکران الهیت را با خود داشت، آگاهی آفرینش را نیز به نحو کامل دوباره باز یافت. کسی کو عزت، کسی کو دلبر، کسی
کسی کو کار نکنم. یک روز در سال 1922 میلادی اوپاسنی مهاراج با تنی چند از مریدان خود گفت که مهربان اکنون کامل است، خدای زنده می باشد، و اینکه حتی اگر تمام دنیا بر علیه او برخیزند او را نباید رها کنند. مهر بابا شرح داده بودند که بابا جان سرور بیکران به او داده بود، سای بابا قدرت بیکران و اوپاسنی مهاراج دانش بیکران ناشی از وصال خدا، اما او فقط دانش بیکران خود را از طریق رنج بیکران به کار می گیرد تا اینکه کار خود را به انجام برساند و برای حفظ و نگهداری از خود شوخ طبعی ربانی خود را به کار می گیرد و گاهی نیز بر سرور بیکران خود تکیه می نماید. کسی کو حشمت، کسی کو عظمت، کسی کو حشمت، کسی کو عظمت. رفته رفته گروهی از مریدان به دور مهربان حلقه زدند و در این زمان بود که یکی از آنها ایشان را مهر بابا یعنی پدر مهربان خطاب نمودند. همراه با این گروه از مریدان بابا با پای پیاده به شهر بمبئی سفر نمودند و دوره سخت تعلیمات را در منزل نیم آغاز کردند. یک روز که در مورد مأموریت خود صحبت می داشتند به مریدان گفتند که شعار ایشان بزرگی در خدمت خواهد بود. در ماه می 1923 میلادی به هنگام شرکت در یک جشن عروسی در شهر احمدنگر، مهر بابا چند تن از مریدان خود را پیاده به مکانی در فاصله یک فرسنگی از شهر بردند. بابا آنجا توقف کرده و زیر یک درخت نیم در نزدیکی یک چاه آب نشستند و در مورد فضای ساده و آرام آنجا صحبت کردند. اینجا جایی بود که بعدها مهرآباد می شد. مهمترین مکان برای کار بابا در طول حیات ایشان و جایگاه آرامگاه ایشان. مهر بابا با اقامتهای موقت خود در مهرآباد با تنی چند از مریدان خود برای نخستین بار در هند و ایران به مسافرت پرداختند. اما در این حال همواره به روزه گرفتنهای خود ادامه می دادن. در این زمان بود که ایشان گاه و بیگاه به مدت چند روز سکوت اختیار می نمودن. در بازگشت به مهرآباد بابا به یک سلسله از فعالیتها دست دادند که در زمره آنها گشایش یک درمانگاه و یک مدرسه بود. بر تعداد مریدان ایشان افزوده شد. آنها بی اختیار به فضای دلگشای عشق بی نظیر و زیبایی او جذب می شدند. در ژوئن 1925 مهر بابا به مریدان خود گفتند که به زودی برای مدتی طولانی تر سکوت خواهد گرفت تا اینکه کارش را به انجام برساند. آنها ناراحت بودند که صدای دلنواز و گفتار او را نخواهند شنید و یکی از مریدان سوال نمود: اما استاد، چه کسی به ما تعلیم خواهد داد؟ و بابا پاسخ دادند که من نیامدم تعلیم دهم، آمدم بیدار کنم. مهر بابا در 10 جولای 1925 میلادی سکوت دراز مدت خود را آغاز نمودند. ایشان به مدت 1.5 سال توسط نوشتن برای مکالمه استفاده می نمودند و پس از آن از تخته حروف الفبای لاتین استفاده می کردند. در این مدت بود که بابا نوشتن کتاب پنهانی خود را در مهرآباد آغاز کردند و فرمودند که این کتاب نکات معنوی بسیاری را در بر دارد که پیش از این هرگز برای بشریت افشا نگشته است. اشتیا کے شوق جب حد سے. در ماه می 1927 مهر اشرام مدرسه و خوابگاهی رایگان برای پسران صرف نظر از آیین و مسلک آنها گشایش یافت. علاوه بر کیفیت عالی آموزشی
کتب گوناگونی از ادیان و شاعرای عرفانی نیز تدریس می شدند. اندکی بعد بسیاری از پسرها سخت تحت تأثیر قرار گرفتند و به آنها مراقبه روزانه داده شد. در اواخر سال 1927 مهر بابا دست به روزه زدند که 5.5 ماه به طول می انجامید و به نوشیدن 1 فنجان قهوه در روز اکتفا می نمودند و در اتاقی در بالای تپه مهر آباد که بعدها مقبره ایشان می شد اعتکاف می کردند. بعضی از پسران اشرام بیشتر و بیشتر به فضای الهی او جذب شده و گاهی اوقات بی اختیار اشک می ریختند. تنها حضور جسمانی او می توانست آنها را آرام نماید. در این ماه بود که بابا آگاهی تنی چند از این پسرها را به سطحی ارتقا دادند که آنها می توانستند بابا را در همه جا و در همه چیز ببینند. این گروه از پسرها که تقرب بیشتری به حیات باطنی در خود پرورش داده بودند، بچه‌های پرمشرام شناخته شدند. این مرحله تا اوایل سال 1929 ادامه یافت که برخلاف خواسته بعضی‌ها، بابا ناگهان کلیه فعالیت‌ها را در مهرآباد متوقف ساختند. بابا توضیح دادند که این فعالیت‌های ظاهری و بیرونی همانند مدارس و درمانگاه‌ها چیزی نیستند مگر داربست‌هایی موقت به منظور کار درونی و باطنی ایشان. همین که آن کار بخصوص باطنی انجام می‌گرفت، دیگر نیازی به آن داربست دیده نمی‌شد. مهر بابا دوباره مسافرت خود را در هند و ایران از سر گرفتند و با مریدان خود که به دوستان او معروف بودند تماس می گرفتند. دوستداران او از مذاهب و مسلک های گوناگون می باشند. او یک بار بیان داشتند که اگرچه من تمامی ادیان را پذیرا هستم، اما نمی توانم به هیچ یک از آنها تعلق داشته باشم. مذهب خود من همین است که من خود یگانه قدیم و بیکران می باشم و آیینی را که به همگان می آموزم عشق ورزیدن به خداست. یکی از رهبران آیین بهایی که با هواپیما به یزد آمده بود و می‌خواست بابا را مورد سوال قرار دهد و بابا را یک شارلاتان نشان دهد، با مشاهده بابا دفعتاً خود را گم می‌کند و وجود خود را از یاد می‌برد. در عوض بر روی پاهای بابا می‌افتد و اشک‌ریزان ندا سر می‌دهد که امروز من خدا را ملاقات کردم. در شهر بم یک ژنرال ارتش شمشیر خود را پیش پاهای بابا قرار می دهد و بر دستهای او بوسه می زند و التماس می کند که خواهش داریم نظر عنایت خود را بر این مرز و بوم بد اقبال و مردمان بی سواد آن معطوف دارید. بابا تبسم نموده اشاره می کنند. برای همین خاطر است که مرا اینجا می بینی. اگرچه بسیاری از مریدان نزدیک او از جامعه زرتشتیان بودند، اما برخی از اعضای متعصب این مذهب او را لکه ننگ جامعه می‌پنداشتند و به کلی او را طرد گفته بودند. اما در طول تمامی حیات خود مهر بابا هرگز با مخالفت نظر منفی نشان نمی‌داد و توضیح می‌داد که آنهایی که آنقدر با او مخالفت می‌کردند نقش مهمی را در سوخت رسانی به آتش مأموریت زندگی او ایفا می‌کردند. در سپتامبر 1931 مهر بابا برای نخستین بار به اروپا و آمریکا سفر نمودند. مهاتما گاندی هم که در کشتی بود علاقمند به ملاقات با بابا شد. پس از چند بار مکالمه در کابین، بابا به او اجازه داد تا چند صفحه از کتاب پنهانی ایشان را قرائت کند و پس از آن گاندی اصرار ورزیدند که بابا سکوت خود را بشکند. بابا پاسخ دادند: به زودی. بابا.
مهر بابا با پیامی برای مغرب زمین از هندوستان آمدند. او این پیام را نه با سخن گفتن بلکه با حضور خود ارائه می دهد. هدف من از آمدن به مغرب زمین تأسیس مسالک، مذاهب یا انجمنهای روحانی نیست، بلکه قصد دارم که مردم به مفهوم واقعی مذهب پی ببرند. من ساختمان تمامی مذاهب بزرگ دنیا را در حال لغزش می‌بینم. مغرب زمین بیشتر به سمت جنبه‌های مادی چیزها گرایش دارد که از زمان‌های دوردست با خود تا آن امراض واگیر، جنگ و مصیبت‌های مالی را همراه داشته است. من قصد دارم تمامی مذاهب و مسالک را چون دانه‌های تسبیح دور هم از یک نخ رد کنم و برای نیازهای فردی و اجتماعی آنها را احیا نمایم. این مأموریت من برای مغرب زمین است. عملی نیست که برای مادیات به قیمت معنویات بیش از اندازه اهمیت قائل شویم. عملی نیست که اهداف معنوی داشته باشیم اما آنها را در عمل پیاده نکنیم، بلکه باید آنچه ایدئال می باشد را در زندگی روزمره پیاده کنیم تا به روح زنده شکل زیبا و لازمی را ارائه دهیم. مأموریت شما چیست؟ کمک نمودن به انسانها تا حقیقت را در هر رشته از زندگی تشخیص دهند و به احساس برادری جامعه عمل بپوشانند. چرا مخصوصاً به آمریکا سفر نموده ای؟ بدین خاطر که در آمریکا بیش از هر مکان دیگری انرژی موجود است، اما این انرژی بیشتر بر جهت درست هدایت نشده است. قصد دارم آن را در کانال‌های مناسب خلاقه و معنوی هدایت کنم. آنگاه که سکوت خود را بشکنید چه اتفاقی روی خواهد داد؟ برای آنهایی که سخن خواهم گفت بیدرنگ به حقیقت پی خواهند برد. در 6 سال بعد مهر بابا به دور دنیا سفر نمودند و 9 مرتبه به مغرب زمین، و چنان که خود اظهار می داشتند این مسافرت ها بنای کابل های ارتباطی بوده است. در آن زمان ایجاد تماس با مریدان نزدیک خود برای او حائز اهمیت ویژه بوده است، اما بسیاری شیفته فرضیه او می شدند، از جمله آنها که در صنعت فیلمسازی بودند. او با آنها خاطر نشان نمود که از فرصت و مسئولیت خود آگاه باشند که آن گونه تفریحات را به دنیا عرضه کنند که بیانگر عشق پاک و خدمت بی‌ریا و شناخت حقیقت در زندگی روزمره باشد. یک بار از او پرسیدند که آیا هرگز عاشق بوده است و او پاسخ دادند: آری، من از زمانهای بسیار قدیم عاشق تمامی انسانها بودم. در ژوئن سال 1931 بابا به مدت 3 شب در داخل حرم حضرت رضا در مشهد اعتکاف نمودند. 12 سال بعد بابا با اشاره فرمودند: درخت ظهور ربانی من در ایران در شهر مشهد کاشته خواهد شد که در آنجا رشد نموده و گسترش می‌یابد و سرانجام تمام دنیا را می‌پوشاند. در فاصله این سفرها بابا به هند بازگشت نمودند و غالبا در اعتکاف و روزه به سر می بردند و یا اینکه اوقات خود را با مریدان نزدیک خود می گذراندند.
مریدان مهربابا زندگی پرتقوا و پاکی را تمرین می کردن. برخی از مریدان زن در طول این سالها همچون راهبه ها می زیستن. برجسته ترین مرید ایشان مهرا بود. او سالها با خوشحالی از فرامین بابا اطاعت می نمود و با هیچ مردی سخن نمی گفت و تماسی نداشت و حتی صدای هیچ مردی نبایست به گوش او می رسید. بابا فرمودند که مهرا پاکترین روح در تمام عالم است. مهرا مرا چنان که بایست دوست داشته شوم دوست می دارد. حیات مهر بابا مظهری از پرهیزکاری و خیشتنداری بود. برای من مسائل جنسی وجود ندارد، چرا که من خود را در همه تجربه می کنم. همزمان با سالگرد تولد ایشان در سال 1937 پیش از شکستن روزه 40 شبانه روزی خود، بابا فرصت دارشان تماس شخصی خود را به ده‌ها هزار نفر دادند که با آنها سجده می‌کردند و کیسه‌های پارچه‌ای که از حبوبات پر شده بودند را به آنها می‌دادند. او در توضیح بیان داشتند که مقصود از این کار ارتقای وضعیت مادی جهان است تا اینکه بشریت آمادگی بیشتری برای حرکت روحانی که ایشان برای انجام آن آمده است را داشته باشند. اگرچه مهر بابا بیشتر ترجیح می‌دادند که به طور ناشناس مسافرت کنند، ولی هزاران خواستار زیارت او بودند. بسیاری تبرک او را می‌خواستند و فقط تعداد معدودی به خاطر عشق. بابا به دفعات با این توده از انسان‌ها می‌فرمودند که به انجام معجزات دست نخواهند زد و اینکه آنها نباید انتظار پاداش روحانی یا مادی از او داشته باشند. ایشان تأکید داشتند که آنها باید به خاطر عشق حقیقی به حضور او بیایند، چرا که او اقیانوس عشق می‌باشد. و اگرچه در زندگی کسانی که در تماس با او بودند معجزات بسیار روی می‌داد، مهر بابا اصرار داشتند که اینها تنها به دلیل ایمان آنها به او اتفاق می‌افتند. من معجزه‌ای انجام نمی‌دهم و نخواهم داد تا آن وقت که با شکست سکوت خود ظهور نمایم، که آنگاه کلمه ازلی را به زبان جاری خواهم نمود. آن وقت یک معجزه انجام خواهم داد که عظمت و شکوه آن را حتی تصور هم نمی توانید بکنید، که نه تنها برای اطرافیان من سودمند قرار خواهد گرفت، بلکه برای تمام دنیا و همه و هر موجودی که دارای آگاهی می باشد. یکی از پر اهمیت ترین مراحل حیات مهر بابا کار او با روح‌های پیشرفته و مست‌های الهی بود. اینها افرادی هستند که آگاهی جهان خاکی را به خاطر حیرت و جذبه‌هایی که تجربیات آسمان‌های رفیع‌تر ایجاد می‌کنند از دست می‌دهند. آنها معمولاً در شرایطی آلوده زندگی می‌کنند که انسان‌های معمولی تاب تحمل آن را ندارند. بابا سفرهای مشقتباری را در اواخر دهه 1930 در هند آغاز نمودند و با این عاشقان والای خداوند در مکان خودشان تماس حاصل نمودند و برخی از ایشان را در اشرامهای ویژه مست‌ها در اماکن گوناگون در هندوستان گردآوری نمودند. ایشان ساعتهای بسیاری را شخصاً به تغذیه و اصلاح و استحمام آنها می پرداختند و حتی مستراهای آنها را نیز خود تمیز می نمودند. در مورد رابطه خود با مست‌ها مهر بابا توضیح فرمودند: من آنها را دوست می دارم و آنها مرا دوست می دارند. من دانسته برای آنها کار می کنم و آنها دانسته یا ندانسته برای من کار می کنند. اگرچه این روح‌های بزرگ اطلاعاتی در مورد هویت او نداشتند، اما در اولین ملاقاتی که با بابا داشتند معمولاً او را می‌شناختند و بی اختیار او را تجلیل می‌نمودند. آنگاه که بابا با عظیم خان بابا از اهالی شهر موتا تماس برقرار کرد، او گفت: تو الله هستی، تو آفرینش را خلق کرده ای و هر هزار سال یک بار برای مشاهده نمایشی که خود خلق کرده ای نزول می کنی.
نانگاه بابا از اهالی جسگیران در حالی که به بابا اشاره می کرد گفت: او برادر بزرگتر من است. او تغییر و تحول در تمام دنیا به وجود می آورد و آن را حفظ می کند. کار مهربابا با مستا به صورت بخشی عمده از مأموریت او به مدت 20 سال به طول انجامید. پس از یک سفر در سال 1948 در رابطه با کار مستا بابا اشاره نمودند که به زودی شخصا مجبور خواهند بود که واقعه ناگوار ویژه‌ای را متحمل گردند. در ماه ژوئن و جولای سال 1949 میلادی مهربابا دوران دیگری از روزه و خلوت نشینی را در مهرآزاد منزلگاه جدید خود سپری نمودند. ایشان از عاشقان خود در اقصا نقاط جهان دعوت نمودند تا با سکوت یا روزه در این کار شرکت جویند. تمرکز ایشان در این زمان بر افکار جهانی و شکل‌های گوناگون افکار معطوف بود. سنو میرے بابا کی خاموش بانی. در ماه آگست زندگی عالی را که بابا مدتی بدان اشاره می نمودند اعلام داشتند. ایشان آن را زندگی جدید نام نهادند. از 16 اکتبر 1949 ایشان زندگی قدیمی خود که از فعالیت‌های گوناگون تشکیل می‌شد را پشت سر نهاده و همراه با چند تن از مریدان خود زندگی جدید را که از ترک کامل و درماندگی کامل تشکیل می‌یافت آغاز نمودند. ایشان اشرام‌های مهرآباد و مهرآزاد را ترک گفتند و با چند تن از همراهان خیش در هندوستان به گردش پرداختند. آنها بیشتر اوقات برای غذا دست به گدایی می‌زدند. ایشان به بسیاری از جوانب اولویت خود پشت نموده و نقش یک رهرو را به نمایندگی از تمام دنیا به خود گرفته بود. در پیامی که برای دوستداران خود در تمام دنیا ارسال داشتند، بابا فرمودند: زندگی جدید را پایانی نیست و حتی پس از مرگ جسمانی من به حیات خود ادامه خواهد داد. توسط آنهایی که آنچه که باطل می باشد، دروغ، نفرت، خشم، حرص و شهوت را به نحو کامل ترک می گویند و برای انجام آن دست به کردارهای شهوانی نمی زنند، کسی را آزار نمی دهند، پشت سر کسی غیبت نمی کنند، در جستجوی تعلقات مادی یا قدرت نیستند، تجلیل نمی پذیرند و به دنبال افتخار نیستند و از آبروریزی گریزان نمی باشند و از هیچ کس و هیچ چیز ترس ندارند و کسانی که با تمام وجود بر خدا تکیه دارند و خدا را فقط به خاطر دوست داشتن دوست می دارند. کسانی که به عاشقان خدا و حقیقت ظهور ایمان دارند و در عین حال در انتظار پاداش معنوی یا مادی نمی باشند. آنهایی که دست از حقیقت بر نمی دارند و آنهایی که بیان که وقایع ناگوار آنها را ناراحت کند، با شجاعت و با تمام وجود تمامی مشقات را با 100% گشاده رویی روبرو می شوند و اهمیتی برای مراسم و تشریفات مذهبی، فرقه و مسلک قائل نیستند. این زندگی جدید تا ابد به خودی خود خواهد زیست، حتی اگر کسی نباشد که آن را زیست کند. آخرین مرحله از زندگی جدید مانونش یا فنای فکر بود. نابودی فکر که به مدت 4 ماه به طول انجامید. شروع آن 16 اکتبر سال 1951 میلادی بود. این مرحله همراه بود با خلوت نشینی و روزه های طاقت فرسا و پایان آن با روشن نمودن آتش مقدس دونی در مهرآزاد همراه بود. آنچه در دونی افکنده می شد و در آتش آن می سوخت تکه کاغذی بود که بابا آن را با خود همراه داشتند و در آن نوشته شده بود: تمامی مراسم و آداب و تشریفات کلیه مذاهب دنیا بدین وسیله در شعله های آتش نابود می گردند.
در ماه می 1952 مهربابا پس از چندین سال دوباره به دیدار مغرب زمین رفتند. به خصوص عازم کانون روحانی نوساز مهر در شهر مرتل بیچ ایالت کارولینای جنوبی شدند. کانونی که مریدان غربی او مطابق با دستورات او آن را تأسیس نموده بودند. Kisses ago, I remember you. You're the one who said, I love you. در 24 می در حالی که از شرق به غرب آمریکا با اتومبیل در حرکت بودند، ماشین بابا در حومه های ایالت اوکلاهوما با تصادف شدیدی روبرو گردید. بابا و سه تن از مریدان زن به شدت مجروح شدند. بابا و محبوب او مهرا به بیرون از ماشین پرتاب شدند و خونشان بر روی زمین مرطوب آنجا جاری گردید. پس از بهبودی کوتاه مدت در آمریکا و اروپا، بابا و گروه او به هندوستان بازگشتند. به جز در برنامه‌های کوچکی که در دهه 1940 برگزار می‌شدند، مهربابا دارشان نمی‌دادند و اجازه نمی‌دادند که مردم بر او سجده کنند. اما در اواخر سال 1952 مرحله بی‌نظیری آغاز شد که بابا آن را زندگی آتشین و آزاد نام نهادند. ایشان به اماکن مختلف در هندوستان سفر نمودند و برنامه‌های دارشان با وسعت گسترده‌ای برگزار شد و میلیون ها نفر فرصت ایجاد تماس با او را به دست آوردند. برای این توده از مردم، بابا تأکید می‌فرمودند که مجالسی که برای او برگزار می‌شوند و یا حتی پیام‌هایی که از جانب او صادر می‌شوند اهمیت ندارند، بلکه آنها باید شخصاً پراساد شیرنی تبرکی او را دریافت دارند که معمولاً موز یا شیرینی بود. پراساد مرا با عشق دریافت دارید و آن را بخورید و بگذارید بذر عشق من
در اعماق دلهایتان کاشته شود. در طول زندگی آتشین و آزاد خود بابا توضیح دادند: نقشی را که خدا برای من مقرر داشته از چندین مرحله تشکیل یافته است. حالت معمولی پیش از وصال، حالت زندگی قدیمی همراه با وصال خدا، حالت زندگی جدید همراه با فروتنی مطلق و جستجوی شدید برای خدا به شکل حقیقت از طریق دستیابی به فنای فکر و زندگی آزاد و سه جانبه. اینها همه به خاص خدا روی دادند. در نخستین بخش زندگی آزاد، قیدها بر آزادی حاکم بودند. در این مرحله بود که فاجعه شخصی من که سالها پیش از این آن را پیشگویی نموده بودم، به صورت یک حادثه اتومبیل در حین عبور از قاره آمریکا رخ داد و عذاب ذهنی و جسمانی بسیاری را موجب شد. لازم بود که در آمریکا روی دهد. مشیت خداوند چنین ایجاب می‌کرد. در بخش دوم این زندگی آزاد، آزادی بر قید حاکم بود و در بخش سوم این زندگی آزاد، آزادی و قید هر دو در آتش عشق الهی سوخته و نابود می‌گردیدند و بدین سان پایه و اساس اوهام دوگانگی و همه آنچه بدان مربوط می‌شد منهدم شده و از میان می‌رود. من توجهی به واکنش‌هایی که افراد گوناگون در رابطه با من ابراز می‌دارند ندارم. آنها به همان اندازه متفاوت خواهد بود که خلق و خوی افراد متفاوت می باشد. توجه عمده من در زندگی آزاد آتشین معطوف بر حقیقت الهی شناخت من خواهد بود که دوست دارم آنهایی که به دنبال آن هستند را در آن شریک گردانم. همه به طور یکسان می توانند به من نزدیک شوند، بزرگ و کوچک، پیرانی که پیشرفت می کنند و گناهکارانی که شکست می خورند. از طریق تمامی راه های گوناگون که ندای الهی را عرضه می دارند، پیرانی که آنها را دوست می دارم و گناهکارانی که برای ایشان آمده ام، به طور مساوی می توانند نزد من آیند و همینطور از طریق تصوف، ودانتا، مسیحیت یا آیین زرتشت و بودا و سایر مسالک هر گونه که باشند و نیز به طور مستقیم بی هیچ واسطه و مسلکی و یا مذهبی. دست در دست با سایر فعالیت‌های زندگی آتشین آزاد، جنبه‌ای خواهد بود که همواره در آن زندگی و هر کجا که مرا هدایت کند با من همراهی خواهد کرد. من به پیران طریقت که آنها را دوست می‌دارم سجده خواهم کرد، بر مست‌های الهی که آنها را پرستش می‌کنم و بر فقرا و مساکین که از تمیم دل وقف ایشان می‌باشم. هیچ چیز مرا بیش از این خوشحال نمی سازد که فرصتی دست دهد تا بر خداوند در تمام این شکلها و قالبها سجده کنم. ترجیح می دهم که من بر مردم سجده کنم تا اینکه آنها بر من سجده بکنند. خدمتگزاری و پرستش خداوند در اطراف خودم بیش از همه چیز به دل من نزدیک می باشد. در زندگی آتشین و آزاد، تمام نقاط منفی حیات نفس به نحو کامل سوخته و منهدم می‌گردد و نتیجه این خواهد بود که دنیا درک خواهد کرد که مهر بابا و همه با خدا یکی هستند. در سال 1953 میلادی، بابا برای کتابی که توضیحات جامعی را در زمینه ساختمان روحانی عالم عرضه می نمود و این کتاب خدا سخن می گوید نام دارد، به دیکته نمودن نکاتی پرداختند. طراحی نقشه‌ای که تحت نظارت بابا توسط یکی از مریدان انجام می گرفت و در کتاب خدا سخن می گوید آمده است، سفر روح‌های منفرد را در آفرینش، تکامل و واگشت روح و مراحل درونگری و وصال خدا را به نحوی نمایش می دهد. خداوند در حالت وراء الورا، حالت پاکی و سرشت بیکران و ازلی و ابدی را نشان می دهد که بر هیچ آگاه نیست. خدا هست.
خداوند در حالت آنسویی خود نمایانگر روح کل است و انگیزه شناخت خیشتن از آن منشأ می‌گردد و سرانجام بر قدرت، دانش و سرور بیکران آگاه می‌گردد و همزمان بر عالم اوهام که به شکل آفرینش تجلی می‌پذیرد نیز آگاه می‌باشد. نخستین شکل‌هایی که روح‌ها به وقت صدور از نقطه آفرینش به خود می‌گیرند شکل‌های گازی می‌باشند. با تکامل تدریجی آگاهی روح‌ها شکل‌های بیشماری را قبول می‌کنند و نقش یا سانسکاراهای رو به افزایشی را تجربه می‌کنند. با دسترسی به حالت انسانی روح به آگاهی کامل می‌رسد، اما بار نقوش گذشته بر روح سنگینی می‌کند و مجبور می‌گردد که از طریق میلیون‌ها زایش و مرگ تضادهای بیشماری را تجربه کند تا اینکه برای تجربه درونگرایی آمادگی پیدا نماید. با رهایی از بار نقوش، روحی که راه صعود را طی می‌کند، اندک اندک از آسمان‌های رفیع‌تر، نخست از عالم لطیف انرژی و سپس از عالم ذهنی افکار و احساسات عالیه آگاه می شود. بالاخره روح از آخرین نقوش مقید کننده خلاصی می یابد و آگاهانه با خدا یکی می گردد. در این زمان بابا شروع به پخش و توزیع پیام‌هایی نمودند که به روشنی حالت تجربه الهی و انسانی او را بیان می‌کردند. در طول سال‌های متمادی مهر بابا بر مریدان خود آشکار نموده بودند که حضرت محمد، عیسی، بودا، کریشنا، رام، زرتشت و سایرین تا زمان‌های دوردست و کهن همه خود او بودند. مرشدان کامل، پیران و مست‌های خدا جملگی بر ربانیت او شهادت می‌دادند. اما بسیاری از مریدان او ایشان را یک قطب یا مرشد کامل می‌دانستند. در 10 فوریه سال 1954 میلادی در مکانی دوردست در ناحیه حمیرپور در شمال هند، مهر بابا به صراحت و به طور علنی اعلان داشتند که در حقیقت ایشان اواتار این دوره هستند. نزول خداوند در شکل انسانی، همان یگانه‌ای که دوباره و دوباره می آید تا مسئولیت آفرینش را به دوش خود گیرد. در سپتامبر 1954 میلادی مهر بابا یک گرد همایی مردانه ویژه‌ای را در مهرآباد تشکیل دادند. این سهاواس یا مصاحبت با استاد روحانی به 3 هفته باور نکردنی شهرت یافت. توأم با اوقات خوشی که با بابا داشتند چندین پیام زیبانی صادر گردید. برنامه با صدور بیانیه نهایی از سوی بابا پایان پذیرفت که در آن نکات هولناکی در مورد نابودی دنیا، تحقیر او و شکستن سکوت ایشان افشا گردید. تأثیر و واکنش همه اینها ابراز احساساتی بود که در جمع دوستداران او پدید آمد که ایشان آن را در جهت کار درونی خود به کار گرفت تا اینکه بیانیه نهایی خود را چند هفته پس از آن توجیه نمودند. پس از سالها دوستداران او دریافتند که پیام نیست بلکه پیام دهنده است که باید بدان تکیه کنند. دوباره و دوباره ایشان تکرار می نمودند که سکوت خود را خواهند شکست، اما ظاهراً ایشان قول خود را می شکستند. مهر بابا توجهی به واکنش دنیا نداشتند و نزدیکان او تغییر ناشی از درک نابجا و نادرست توده مردم را متحمل می شدند. کار او بالاتر از ادراک عقلانی است. به جای شکستن سکوت خود، بابا به سکوت خود شدت بخشیدند.
و استفاده از تخته الفبا را در 7 اکتبر 1954 کنار گذاردند و از آن پس ایشان خود برای ارتباط برقرار نمودن به اشارات ویژه خیش متوسل شدند که تا پایان حیات ادامه داشت. پس از سهاواس دیگری در سال 1955 و دوره‌های بیشتر روزه و اعتکاف مهربابا دوباره عازم آمریکا شدند و برای نخستین بار در سال 1959 عازم استرالیا گردیدند. برای بسیاری که فرصت تماس با ایشان را می‌یافتند، آن تماس پر از مهر با آن نگاه گوهربار عمیق‌ترین تجربه زندگانی ایشان را تشکیل می‌داد. من از طریق شما کار می‌کنم و در هر یک از شما برای هر یک از شما رنج می‌برم. سرور من و شوخ طبعی بیکرانم مرا در عذابم حفظ می‌کند. وقایع سرگرم کننده که به ضرر هیچ کس تمام نمی‌شود بار مرا سبک می‌کند. به من بیندیشید، در تمامی آزمایشات خود با نشاط باشید و من با شما هستم و به شما کمک می کنم. در جولای 1956 میلادی بابا در اعتکاف بیانیه‌ای را صادر نمودند که بخشی از آن می گوید: همانطور که در گذشته اعلام داشتم، من از هر نوع تعهد و وعده آزاد و زمان و فضا مرا محدود نمی سازد. اگرچه تمامی رویدادها در عرصه اوهام و تخیلات روی می‌دهند، یک مصیبت بزرگ در جلوی من و دوستدارانم قرار دارد. این ممکن است در هر روزی، امسال یا سال آینده اتفاق افتد. می‌خواهم دوستدارانم با اطمینان خاطر بدانند که تغییر و فاجعه‌ای که برای من روی خواهد داد، هر چند ضروری اما مراحلی است ناپایدار و گذران که یقیناً پایانی پرشکوه در بر خواهد داشت، همانطور که از پیش مقرر گردیده. در 2 دسامبر 1956 بابا در نزدیکی ساتارا در هند مجدداً با حادثه اتومبیل روبرو شدند. یکی از مریدان در این حادثه کشته شد و بابا و چند تن دیگر به شدت مجروح شدند. سالها پیش از این مهربابا بیان داشته بودند که خون ایشان میبایست در مشرق زمین و همچنین در مغرب زمین ریخته گردد و اینکه این خود بخشی از کار او میباشد. به خاطر جراحات شدیدی که بر استخوان بالای ران راست او وارد آمده بود، بسیاری از پزشکان میگفتند که او دیگر هرگز قادر به راه رفتن نخواهد بود، اما ایشان مصمم بود و با فیزیوتراپی دردناک به راه افتاد، ولی مابقی عمر خود را با زحمت بسیار و لنگ لنگان راه می رفت. پس از دوره کار اعتکاف دیگری، مهربابا سهاواسی دیگر را در سال 1958 میلادی در مهرآباد برگزار نمودند و همچنین برای آخرین بار به آمریکا و استرالیا سفر نمودند و آنگاه پیام جهانی خیش را اعلام نمودند که در بخشی از آن آمده: من نیامدم تعلیم دهم، بلکه آمدم بیدار کنم. بنابراین بدانید که احکامی را شالود ریزی نخواهم کرد، چون انسانها به احکام و اصولی که خداوند در گذشته بنا نموده گوش فرا ندادند، در این شکل اواتاری سکوت اختیار می کنم. شما می خواستید و به شما به حد کافی کلام داده شده است. حال زمان آن فرا رسیده که با آنها جامعه عمل بپوشانید. من خود را از انسان به واسطه حجاب جهل خود او مخفی می دارم و شکوه و جلال خود را تنها برای تنی چند ظاهر می سازم. آنگاه که سکوت خود را بشکنم، برخورد عشق من جهانی خواهد بود و کلیه جانداران در عالم آفرینش آن را خواهند دانست و آن را احساس خواهند کرد و آن را دریافت خواهند نمود.
به همه کمک خواهد کرد تا خود را از بند اسارات خود به شیوه خود آزاد سازند. منم آن معشوق ربانی که شما را بیش از آنچه که شما خود را بتوانید دوست داشته باشید دوست دارم. شکستن سکوتم به شما کمک خواهد کرد تا در شناخت خودی حقیقی خود به خودتان کمک نمایید. تمامی این اختشاشات و سردرگمی های جهان گریزناپذیر بوده است و کسی را نیز نمیتوان سرزنش نمود. آنچه می بایست روی دهد روی داده است و آنچه باید روی دهد روی خواهد داد. راه علاجی نبوده و نه هست مگر اینکه من در میان شما ظاهر گردم. من می بایست می آمدم و آمدم. من همان یگانه قدیم هستم. مهربابا در طول حیات خود کارهای ویژه‌ای را با آن گروه از مردم انجام دادند که به نوعی معیوب بودند، همچون جزامی‌ها، فقرا، آنها که به مصیبت‌هایی گرفتار بودند و خانواده‌هایی که همه چیز خود را از دست داده بودند. ایشان معمولاً مریدان خود را اعزام می‌داشتند تا تعداد معینی از آنها را نزد او بیاورند. آنگاه پای آنها را یک به یک شستشو می‌دادند و بر آنها سجده می‌نمودند و هدایایی چون لباس یا پول به آنها می‌دادند. تنها وقتی که مهربابا دست به پول می زدند، آنگاه بود که آن را به این قبیل انسانها یا مستهای خدا می دادند. مهربابا تأکید داشتند که کار ایشان نه تنها برای این افراد سودمند می باشد، بلکه تمامی آنهایی که در دنیا به آن گروه یا دسته تعلق می گیرند نیز از آن بهرمند خواهند بود. وقتی سوال می کردند که چرا این انسان ها را شفا نمی دهند، بابا پاسخ می دادند که بهبودی و شفای حقیقی شفای روحانی است. وقتی که روح از آمال و آرزوها، تردیدها و توهمات خلاصی می یابد و از سرور جاویدان الهی برخوردار می گردد. در نهایت شفا بخشیدن جسم می تواند مانع بهبودی روحانی گردد. اگر با رغبت و میل تحمل شود، رنج‌های جسمانی و ذهنی می‌توانند انسان را شایسته شفای روحانی کند. عذاب‌های ذهنی و جسمانی را چون هدایایی از جانب خدا بدانید که اگر با وقار و متانت آن را پذیرا گردید، شما را به شادمانی جاویدان رهنمون خواهد بود. در سال 1959 میلادی، مهربابا اعتمادیه‌ای تأسیس نمودند تا اینکه پس از ترک قالب جسمانی ایشان اهداف خیریه و حفظ مهرآباد را به عهده بگیرد. از آن سال بابا شروع کردند که ماه‌های تابستان را در گروه پراساد در شهر پونا به سر برند. در اینجا دوستداران نزدیک ایشان فرصت داشتند که در حضور او با همراهی موسیقی، جوک و بازی مسرور و شادمان گردند. اما غالباً در اوج شادمانی بابا برای همه خاطر نشان می نمودند که فراموش نکنید من خدا هستم. در ماه نوامبر 1962 میلادی مهربابا گرد همایی شرق و غرب را برای دوستداران جهانی خود در گروه پراساد برگزار نمودند. تندرستی او به خاطر تصادف‌های اتومبیل و کار پرشدتی که در اعتکاف به انجام رسیده بود رو به نقصان گذارده بود. ایشان با اشاره می‌فرمودند: گاهی آنچنان خسته و فرسوده هستم که احساس می‌کنم به مدت 700 سال به خواب فرو روم، اما بایسته است که کلمه خود را به جهانیان بدهم. دل دنیا باید اثر و نفوذ کلمه مرا احساس کند. نزدیکان او کوشش داشتند که او را از تلاش بیشتر منصرف سازند، اما او با سیمایی گشاده و خندان پر از انرژی در جلوی انبوه دوستداران خود ظاهر می شد و آنها مثل همیشه تششعات روحانی او را تجربه می کردند. All right.
در سالهای 1960 زمانی که مهربابا بر اعتکاف و خلوت نشینی خود می افزودند، شور و اشتیاق عجیبی در جهت معنویت در جهان غرب بیدار شده بود. همزمان تجربیات مواد و داروهای مخدر مد روز شده بود. اما بابا به تنی چند از جوانان آمریکایی که فرصت زیارت ایشان را در سالهای 1960 به دست آورده بود، فهماند که تجربیات حاصل از این داروها چیزی نیست مگر توهمات و خیالات باطل که در عالم مجازی تجربه می شوند. بابا از آنها خواستند که به جهان غرب بازگردند و پیام او را به جوانان برسانند که این مواد مخدر هم از لحاظ جسمانی و عقلانی و همین که از حیث روحانی و معنویت مضر و زیان بخش می باشند. از ماه‌های تابستان که در گروه پرساد می گذشت، بابا به اعتکاف و روزه های خود ادامه می دادند. در ماه می 1965 میلادی بابا آخرین دارشان عمومی خود را در پونا برگزار نمودند. مهر بابا فرمودند که بدانید که من همان یگانه قدیم می باشم. حتی برای یک لحظه هم که شده به آن تردید نکنید. از محالات است که من کسی دیگری باشم. من این بدن، بدنی که با چشمان خود می بینید نیستم. این بدن همچون قبا و پوششی است که به هنگام ملاقات شما بر روی خود می کشم. من آگاهی نامحدود و بیکران هستم. من با شما می نشینم، بازی می کنم و با شما می خندم. اما در آن واحد و همزمان در تمامی آسمان های آگاهی به کار و فعالیت مشغول هستم. علی‌رغم فقدان سلامت جسمانی، بابا به زندگی شاداب و طبیعی خود همراه با نزدیکان و خانواده خود ادامه می دادن و معمولاً در روزهای یکشنبه از برنامه‌های موسیقی لذت می بردن. ایشان به آن تعداد افرادی که در آن وقت فرصت ملاقات او را یافته بودند چنین فرمودند: من فقط و فقط یک پیام بیشتر ندارم که میخواهم به شما بدهم و آن را برای همه در هر عصر و هر زمان تکرار نمودم. خدا را دوست بدارید. در سال 1967 میلادی ایشان دوباره تکرار نمودند: مقصود از زندگی عشق ورزیدن به خداست. هدف از زندگی وصال خداست. برای دسترسی به آن باید دنیا را ترک کنید. منظور من ترک منزل و خانواده نیست. آنچه لازم است ترک عقل و ذهن می باشد و وارستگی و گسستگی. آنگاه که سکوت خود را بشکنم، به همه کمک می شود تا به سوی هدف پیشرفت کنند. سال هاست که قول دادم که سکوت خود را خواهم شکست، اما اکنون می گویم که زمان آن بسیار نزدیک شده است. تا این وقت مهربابا عمر خود را بیشتر در سکوت گذرانده بود و بیشتر در بهبوهه فعالیت‌های بیرونی و درونی در روزه به سر می‌برد. چرا؟ مهربابا دوباره و دوباره تأکید داشتند که برای خود چیزی نمی‌خواهند، یعنی چیزی نیست که بخواهند، بلکه به صورت اوتار او خود را در همه کس و همه چیز تجربه می کند و خود همه کس و همه چیز می باشد. برای به انجام رسانیدن کار خود او دانسته برای همه کس و همه چیز رنج می برد. سکوت او و مشقات دیگری را که در پیش گرفته بود صرفاً وسائلی بودند برای انجام آن کار در این دوره و ظهور اوتار. مهربابا می فرمودند: من آمدم کاری را به انجام برسانم که تنها من توانایی انجام آن کار را دارم. مایا یا نیروی توهمات نمی تواند کار مرا متوقف سازد. کار من از وجود و هستی خودم حائز اهمیت بیشتری است.
اگرچه سلامتی ایشان به نزول خود ادامه میداد، ایشان طویل‌ترین دوره اعتکاف خود را در پیش گرفته بودند. به تدریج بیشتر و بیشتر حتی از بسیاری از مریدان نزدیک خود نیز دوری می‌نمود. در 31 جولای 1968 میلادی مهربابا فرمودند که کار ایشان با 100% رضایت خودشان به انجام رسیده، اما در این حال در اتاق خود به کار جهانی خود در مهرآزاد ادامه میدادند. گاهی خیس از عرق ران خود را با مچ دست خود میکوبیدند تا ارتباط خود را با جهان خاکی حفظ نمایند. در ماه اکتبر در جلسه‌ای که موضوع برنامه دارشان برای ماه‌های اپریل و می 1969 مطرح بود، یکی از سرسپردگان قدیمی اظهار داشت: بابا دیگر بس است، چرا مغازه را نمی‌بندید؟ بابا پاسخ گفتند: اما من تازه دارم تدارک می‌بینم و خود را آماده می‌سازم که مغازه را بگشایم. به زودی من دارشان خود را همه روزه و هر روز خواهم داد. در این وقت درست همانطور که در بیانیه نهایی خود ایراد نموده بود، بدن ایشان مورد حمله بیماری مرموز قرار گرفت که هیچ کس از عهده معالجه و درمان آن بر نمی آمد. بدن او تحت تشنجاتی قرار می گرفت که ایشان را از روی تخت به بالا پرتاب می کرد. ایشان به اشاراتی در مورد آینده‌ای که بدون حضور جسمانی او خواهد بود ادامه می داد. در جواب به نگرانی در مورد سلامتی ایشان، بابا فرمودند: آیا فکر می‌کنید کسی اهمیت خواهد داد اگر من دارشان خود را در حالت خوابیده بدهم؟ اکثریت تصدیق نمودند که قابل قبول خواهد بود. تشنجات ادامه داشت تا جایی که دیگر دشوار بود حرکات دست ایشان را فهمید. اما در 30 ژانویه 1969 میلادی در حین یک آزمایش پزشکی ناگهان حال ایشان رو به بهبودی رفت. او به پزشک خود چنین گفت: وقت من دیگر فرا رسیده است. عصر همان روز بابا به مرید نزدیک خود که برای او نگهبانی میداد به دفعات خاطر نشان نمودند: این را به خاطر بسپار، من این بدن و جسم خاکی نیستم. در روز 31 ژانویه رأس ساعت 12، پس از اینکه 3 بیت از اشعار حافظ شیرازی را برای او قرائت کردند، مهربابا قالب خاکی خود را رها نمودند. بدن ایشان را به آرامگاه او در مهرآباد انتقال دادند که مطابق با خواسته او به مدت 7 روز مقبره او باز بود تا دوستدارانش از گوشه و کنار دنیا بتوانند بیایند و برای آخرین بار جسم ایشان را ببینند. بدن ایشان هیچ گونه آثاری از فساد و گندیدگی نشان نمیداد. این پیام در تمام دنیا پخش گردید که اوتار مهربابا از این پس در دلهای دوستداران و عاشقان خود جاویدان و برای همیشه خواهد زیست. مهربابا چند روز پیش از این که قالب تهی کنند، با صدای رسا با 2 تن از مریدان خود سخن گفتند و آنگاه با مرید سوم. در غروب روز 30 ژانویه 1969 ایشان 2 کلمه بر زبان خیش جاری نمودند: یاد راخ، این را به خاطر بسپار. و آنگاه با اشارات فرمودند: من این جسم نیستم. اما آنها احساس می‌کردند که این رویدادها تنها علائمی است از شروع و آغاز شکستن سکوت او. رهایی جسم خاکی او ایثار نهایی ایشان محسوب می‌شود که کار جهانی خود را به این عصر و این زمان عرضه می‌نماید. مهربابا فرموده بودند که ارائه تجربه تجلی کامل حل جهانی روحانی ایشان حدوداً 100 سال پس از رهایی جسم خاکی ایشان صورت خواهد گرفت. در اپریل 1969 میلادی دارشان بزرگ مطابق با برنامه برگزار شد و چنان که خود او گفته بودند، بابا دارشان را به حال خابیده دادند و هر روز و هر روز دارشان می دهند. پیامی که او سالها پیش از این داده بودند بسیار مناسب و به جا به نظر می رسد.
برای هیچ یک از شما دلیلی وجود ندارد که پریشان باشید. بابا جاودانه وجود داشت، بابا جاودانه وجود دارد و بابا جاودانه وجود خواهد داشت. قطع روابط بیرونی به مفهوم قطع روابط درونی نیست. تنها به خاطر برقرار نمودن رابطه درونی بوده که روابط بیرونی تا به حال برقرار بوده است. با اطاعت از فرامین بابا امکان این هست که رابطه درونی برقرار گردد. برکت خود را به همه شما می دهم که این روابط درونی استحکام یافته و تقویت گردند. من همیشه نزد شما هستم و از شما دور نیستم. من برای ابد با شما بودم، با شما هستم و با شما خواهم بود و برای ترویج و با وجود آوردن این آگاهی و شناخت می باشد که رابطه بیرونی و خارجی را قطع نمودم. این سبب می شود که همه افراد با برقراری روابط درونی با یکدیگر به شناخت حقیقت نایل آیند. ای عاشقان من همه شما را دوست می دارم. تنها به خاطر عشقم به آفرینشم می باشد که بر کره زمین نزول کردم. مگذارید با بیانیه‌ام در مورد رها ساختن جسمم قلب‌هایتان تکه تکه گردد. برعکس خواسته الهی مرا با روی گشاده پذیرا شوید. شما هرگز نخواهید توانست از من فرار کنید. حتی اگر کوشش کنید که از من فرار کنید امکان نخواهد داشت که از دست من رهایی یابید. بنابراین شهامت نشان دهید و شجاع باشید. گرد هم آیید و با جانبداری از حقیقت، عشق و صداقت خواسته های مرا جامعه عمل بپوشانید و قابلیت شرکت نمودن در کار مرا کسب نمایید. برکات من بر شما باد تا پیام عشق مرا بتوانید پخش نمایید. آنگاه که کلمه عشق من از سکوت بیرون می جهد و در قلوب شما سخن می گوید و می گوید که من در حقیقت که می باشم، آن وقت خواهید دانست که این همان کلمه حقیقی است که همیشه اشتیاق شنیدن آن را داشته اید. Wielder of infinite power, enjoyer of infinite bliss, master of infinite wisdom, why do you come like this? Seemingly worn and haggard, seemingly racked with pain, seemingly utterly puzzled, seemingly all in vain. He said the woes of the world are heavy, the faults of the world are great, I have assumed its burdens, I will redeem its state. Then shall my infinite glory, which you have known in part, reign for another.